سلام و عرض ادب و احترام خدمت همراهان عزیزمون. شما دارید قسمت سوم ویدیو راه رو تماشا میکنید. ممنونم ازتون که ما رو میبینید، ممنونم ازتون که به ما دلگرمی میدید، انرژی میدید و کمک میکنید که ادامه بدیم. و حامی ویدیو راه هم همونجور که میدونید فیدیبوه که یه اپلیکیشنه که پر از کتابای صوتی و الکترونیکیه. اگه نصبش کنید هر جایی که باشید روی گوشیتون میتونید به کلی کتاب خوب دسترسی داشته باشید. این کتابا رو بخونید یا بشنوید و ممنونم از بچهای فیدیبو که همراه ما بودن و به ما کمک کردن که ویدیو راه رو بتونیم بسازیم. تو قسمت سوم ویدیو راه میخوایم بریم سراغ یه کتابی به نام 4000 هفته و این کتاب آقای الیور برکمن نوشته، خانم کیمیا فضایی ترجمه کرده و نشر میلکان هم کتاب رو چاپ کرده. بذارید با اسم کتاب شروع کنیم. 4000 هفته. اگه ما 80 سال عمر کنیم یعنی فقط 4000 هفته برای زندگی کردن فرصت داریم. و آقای الیور برکمن توضیح میده که واقعا میانگین طول عمر انسان به طرز مضحک و توهین‌آمیزی کوتاهه. و تازه این همه قصه نیست. سنکا توی رساله‌ای به نام در باب کوتاهی عمر می‌نویسه که یکی از بزرگترین رنجای زندگی انسان اینه که این توانایی ذهنی رو داره که برنامه‌های بی نهایت بلند پروازانه رو تصور کنه، در حالی که عملاً زمانی برای عملی کردن این برنامه‌ها نداره. ما برای اینکه این نفرین زمان رو، این کوتاه بودن عمرمون رو جبران کنیم، داریم یه کار خیلی غلط میکنیم. داریم کلی تجربه های زیاد و سریع رو تجربه میکنیم. انگار زندگی رو روی مثلا 3x، روی 4x داریم زندگی میکنیم. به این سرعت داریم تجربه میکنیم. و سوال مهم اینه که چه اصراری داریم که این 4000 هفته که به اندازه کافی کوتاه هست رو انقدر سریعتر تمومش کنیم. چون برای تجربه کردن یه چیزی، هر چیزی، مثلا یه ساندویچ بندری، باید تجربه کرد اون رو، باید کند کرد زمان رو، باید تمرکز داشت، باید تو اون لحظه حاضر بود. و وقتی ما تو لحظه حاضر نیستیم این زندگی انگار فقط با ریتم سریع داره میگذره و بعد ناگهان میبینیم که مثلا از تولد سال گذشتمون تا الان مثل یه چشم به هم زدن گذشته و ما پر از محرکای فوری و بیمزه و بدون عمقیم. راجع به چیزهای مختلفی وجود داره. مثلا آدم‌ها این روزا خیلی میگن که ما فرصت کتاب خوندن نداریم. نکته این نیست که آدم‌ها فرصت کتاب خوندن ندارن. هر کسی نیم ساعتی تو شبانه روز خالی داره که بتونه یه رمان بخونه، بتونه یه کتاب بخونه. نکته اینه که ما چون کتاب خوندن کاری که باید کند کنیم تجربه رو، باید به شخصیت نزدیک شیم، باید شاید 2-3 صفحه راجع به حالتهای اون شخصیت، ویژگیاش، لباساش، حالت چهرش بخونیم و بفهمیم. ما حوصله این کند کردن رو نداریم. در واقع اگر ما زندگی رو بتونیم کند کنیم اتفاقا میتونیم بیشتر زندگی کنیم. یعنی میدونید کاملا برعکس جریانی که تو جهان مدرن داره به ما توصیه میشه کتاب داره حرف میزنه. یک کتاب کاملا ضد ژانر حیرت انگیز از این نظر. اما دلیل این همه سرعت چیه؟ دلیل این که ما این همه داریم با عجله زندگی میکنیم چیه؟ نویسنده توضیح میده که دلیلش اینه که ما داریم از مواجه شدن با خودمون اجتناب میکنیم. انگار اگه یه ذره کند بشه زندگی، انگار اگه یه ذره آروم بشه ریتم زندگی، ما اون وقت مجبوریم با خودمون مواجه بشیم. و این خود انقدر به نظر ما ترسناک شده، انقدر از خودمون دور افتادیم که بلافاصله سریع برمیگردیم به دنیای پرسرعت جهان مدرن برای اینکه یه لحظه هم حتی یه ثانیه هم با خودمون چش تو چش نشیم. ما مثل یه قطار پرسرعتی که با سرعت داره از کنار منظره ها میگذره و عملا فقط یه حاله‌ای، یه تصویر مثلا سبز حال مانندی رو مسافر داره میبینه، داریم از میان زندگی، از میان این تنها فرصتی که برای بودن داریم عبور میکنیم بدون اینکه چیزی رو بتونیم درست تجربه کنیم. و البته دنیا هم تشویقمون میکنه. آدمایی که با این ریتم سریع زندگی دارن میکنن تو دنیای مدرن برچسب با انگیزه میخورن، برچسب موفق میخورن. آیدیال تایپ هایی هن که بقیه هم باید شبیه اونا بشن و آدمای کند عملا تبدیل میشن به ساکنان معدود این سیاره که دیگه داره رو به انقراض میره عملا نسلشون.
اما راه چیه؟ اما چی کار باید کرد؟ نویسنده توی فصلی به صبر میپردازه، به موضوع صبر. میگه اون چیزی که میتونه ما رو نجات بده از این وضعیت صبور بودنه. من میدونم که صبر اعتبار و آوازه خوبی تو دنیای ما نداره. در واقع بیشتر تو تاریخ بشر توصیه به صبر، توصیه به انفعال بوده، ولی این صبری که تو کتاب حرف میزنه از اون جنس نیست. تو بیشتر تاریخ بشر مثلا به برده ها توصیه میکردن که فقط چند دهه دیگه صبور باشن تا کم کم حقوقشون بهشون داده بشه. در واقع صبر آوازه خوبی نداره، چون همیشه فضیلت پیشنهاد شده به ضعفا و محرومین بوده. اما این صبری که کتاب ازش حرف میزنه از جنس این صبرهای در واقع منفعلانه نیست. اتفاقا میتونه ما رو فعال کنه. شاید ترجمه مناسب تری ازش کلمه درنگ باشه و توصیه نویسنده در واقع توصیه به درنگه. برای اینکه بتونیم اینو بهتر توضیح بدیم، یه مثالی بزنیم از کلاس درس استادی در دانشگاه هاروارد. خانم جنیفر رابرتس تو هاروارد درس تاریخ هنر میده و دانشجوهایی که این واحد رو باش پاس میکنن میدونن که درس بسیار سختیه، استاد بسیار سختگیریه، اما همشون به عنوان یکی از معنادارترین تجربه های زندگیشون از این کلاس، از این ترم یاد میکنن. تکلیف جلسه اول کتاب اینه که اون دانشجوها باید برن توی موزه اطراف خونهشون روبروی یه مجسمه یا یه نقاشی بشینن و برای 3 ساعت فقط به اون نقاشی یا به اون مجسمه خیره بشن. یعنی گوشیشون رو بذارن کنار، همه محرک‌ها رو بذارن کنار و 3 ساعت جلوی نقاشی بشینن. خیلی تجربه عجیبیه. حالا توضیح میدم که دانشجوها چه حسی رو تجربه کردن. شاید ما هم بتونیم این تمرین رو انجام بدیم. در واقع ایشون خانم رابرتس میگه که من فهمیدم به عنوان معلم هنر که اگه نتونم ضرباهنگ دانشجوامو کند کنم، هیچی راجع به درک هنر نمیتونم بهشون یاد بدم. در واقع داره کمکشون میکنه که سرعتشون رو با سرعتی که مورد نیاز هنره و اون سرعت کمی کندتره تنظیم کنن. یعنی سرعت تجربه های دنیای مدرن رو به یه اثر هنری تحمیل نکنن، با سرعتی ببینن که ذات هنره. نکته اینه که دوستان نگاه کردن، در واقع دید زدن با دیدن خیلی فرق داره. دیدن نیاز به طمأنینه داره، نیاز به آرامش داره، نیاز به صبر داره. تجربه های دانشجویان این کلاس معمولاً تجربه های مشترکیه. تو 40 دقیقه اول وقتی روبروی مثلا یه تابلو نشستن، با خودشون فکر میکنن که عجب اشتباهی کردن که این واحد رو برداشتن. کمی به اون تابلو نگاه میکنن و فکر میکنن که شاید این تابلو باحالی نیست، شاید بعد برن جلوی یه نقاشی دیگه‌ای بشینن. اما چون 40 دقیقه رو در واقع هدر دادن به زعم خودشون، به خاطر خطای هزینه هدر رفته، چون دوباره باید از اول شروع کنن، معمولاً پای همون تابلویی که از اول انتخاب کردن میشینن. کم کم زمان کند میشه، کم کم لحظه اکنون کش میاد. بعد آروم آروم کج‌خلقی و بیقراری جای خودشو به خستگی میده. یعنی آدم‌ها تسلیم زمان میشن، دیگه نمیخوان برش غلبه کنن، چون تو اون 3 ساعت کار دیگه‌ای نمیتونن بکنن و حول و حوش دقیقه 80 و 90 یهو بدون اینکه بفهمن یه اتفاقی رخ میده. یعنی انگار مغزشون سمزدایی میشه، انگار حالا که به زمان تن میدن، حالا که مثل یه قطره به اقیانوس زمان میپیوندن و تو اکنون حضور پیدا میکنن، همه اون تابلو و اون تجربه تغییر میکنه. ناگهان تابلو شروع میکنه به افشای رازهای خودش. ناگهان مثلا یه سایه‌ای رو تو نقاشی میبینن که حتما باید خیلی نگاه کنی تا متوجهش بشی. ناگهان احساسی رو در یکی از چهره‌های گوشه نقاشی میبینن که شاید داستان کل نقاشی و راز اون هنرمند تو اون چهره است. ناگهان انگار تو اون نقاشی حضور دارن. ناگهان همه چی براشون تغییر میکنه و در واقع این تجربه‌ای که دانشجوها اول ترم یاد میگیرن برای اینکه بفهمن که با هنر جور دیگری باید مواجه شد. نویسنده توضیح میده که پاداش ما برای دست کشیدن از توهم کنترل زمان حس واقعی سوار بودن بر زمانه و سوار بودن بر جهانه. انگار به یه سفری در دل جهان و در دل زمان میریم. توضیح میده که این عجله، این در واقع اعتیاد ما به سرعت توی دونستن ما، توی کنجکاوی‌های ما خیلی اختلال ایجاد کرده.
مثلا ما وقتی به یه مشکلی برمیخوریم، وقتی به یه شکی میرسیم، وقتی یه فکری ذهنمون رو درگیر میکنه، هرچی زودتر باید انگار به یه راه حل برسیم، هرچی زودتر انگار باید به یه جواب دقیق قطعی یقینی برسیم. آدم‌ها وقتی گم میشن تندتر میدوئن و این باعث میشه که آدم‌ها بیشتر گم بشن. میدونید وقتی چیزی رو نمیدونیم، اصرار ما به سرعت برای اینکه زودتر بدونیم باعث میشه که از دانایی فاصله بگیریم. دونستن خیلی وقتا لازمش اینه که ما مثلا یک سالی رو درگیر یک مسئله باشیم، یک سالی اجازه بدیم کنجکاویامون جاهای مختلف پرسه بزنه، سرک بکشه، با آدمای مختلف، نگاه‌های مختلف حرف بزنیم. اما این اعتیاد ما به سرعت باعث میشه تو دونستنم در واقع ما دچار اختلال بشیم. اگه حاضر باشیم حس ندونستن رو تحمل کنیم، اگه حاضر باشیم کمی کند کنیم این تجربه رو، اون وقت جهانمون عوض میشه و چیزی که تجربه میکنیم اینه که مثل یک کودک دوباره شروع میکنیم به یاد گرفتن. تو فصلهای پایانی کتاب نویسنده میره سراغ یه موضوعی و یه تیتری داره این فصل که خیلی عجیبه: روش درمانی بی اهمیتی کیهانی. برایان مگی فیلسوفه و یه معیاری رو، یه ایده رو ساخته که خیلی جالبه. بشنویمش. میگه کل تمدن بشری، همه تمدن بشری حدوداً 6000 سال قدمت داره و ما اغلب این مدت رو، این 6000 سال رو خیلی طولانی تصور میکنیم. مثلا به اهرام مصر فکر کنیم، انگار خیلی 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 قدیم ساخته شده. آقای برایان مگی میاد یه مقیاسی میسازه. ما از خود عنوان کتاب کمک بگیریم. اول بحث گفتیم که ما میانگین مثلا 80 سال زندگی میکنیم، ولی اگه با این مقیاس تاریخ بشر رو بخوایم اندازه بگیریم به نتیجه کاملا جدیدی میرسیم. در واقع تمدن مصر با این مقیاس 80 سال 47 تا طول عمر با ما فاصله داره. میلاد مسیح که به نظر خیلی دور میرسه فقط 25 تا طول عمر با ما فاصله داره، یعنی 25 تا 80 سال فاصله داره. تعداد عمرهای لازم برای پوشش دادن کل تاریخ تمدن بشر، یعنی 75 تا عمر، گاهی از تعداد آدمهای حاضر توی مهمونی، مثلا توی جشن نامزدی، کمتره. یعنی میخوام بگم این درک عجیبیه، بهش فکر کنید یه ذره. ما یه نقطه ریزیم رو محور زمان که دو طرفمون دو تا پهنه بی انتهای گذشته و آینده تا بی نهایت کشیده شده و گسترده شده. ما اهمیت بیش از حدی که به خاطر تکبر ذاتیمون برای خودمون قائلیم باعث میشه که زیر بار این تکبر له بشیم، خم بشیم. آلن دوباتن یه جمله‌ای داره، میگه نفس ما، ایگو ما اولش ما رو باد میکنه، اولش به ما میگه که ما خیلی خیلی مهمیم، بعدش بلافاصله ما رو شکنجه میکنه که چرا به اندازه کافی مهم نیستیم. تنها راهی که از این سیکل دردناک میتونیم بیایم بیرون اینه که بی اهمیت بودن خودمون رو اول لمس کنیم و تو نگاه اول این خیلی دردناکه، خیلی تلخه. ببین دوستان، ما روزی میمیریم، ما روزی به بیرون از زمان پرتاب میشیم، به جایی که نمیدونیم چیه. همونطور که یه روزی بدونیم که بفهمیم از کجا به درون زمان پرتاب شدیم. ما زمان نداریم، همونطور که گفتم ما خود زمانیم، خود زمان هستیم. هرچند کوچک یک قطره از این اقیانوس بی انتهاییم. برخس یه جایی می نویسه که زمان عنصری است که از آن ساخته شدم. زمان رودخانه است که مرا با خود می برد، اما من خود رودخانه‌ام. زمان ببری است که مرا می درد، اما من خود ببرم. زمان آتشی است که مرا در بر می گیرد، اما من خود آتشم.